در طول 500 سال تاریخ باشکوه امپراتوری روم، هیچ خفتی سنگین‌تر از این یکی نبوده. اسارت امپراتور روم و خدمت کردنش برای یک کشور دیگه. باورش سخته، ولی این اتفاق افتاد. و اونم نه به دست یک اروپایی یا شورشی، بلکه به دست یک ایرانی رقم خورد. شاهپور اول ساسانی، مردی که امپراتور روم رو به زانو در آورد و تو دل سنگ قدرت خودش رو تا ابد ثبت کرد. سلام دوستان، تصمیم گرفتیم یه مجموعه ویدیو بسازیم درباره بهترین و قدرتمندترین شاهان تاریخ ایران. شاهانی که اسمشون هنوز هم تو تاریخ میدرخشه. توی این مجموعه قراره هفته به هفته سراغ یکی از این پادشاهان بریم و نه فقط دربارشون حرف بزنیم، بلکه دوران پر افتخارشون رو با هم بازسازی کنیم. و حالا تو قسمت اول میریم سراغ کسی که حتی امپراتوری روم رو به زانو در آورد، شاهپور بزرگ، شاهپور اول ساسانی. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باش، چون قراره یکی از حماسی ترین داستان‌های تاریخ ایران رو بشنوی. شاهپور پسر بزرگ اردشیر بابکان، بنیانگذار امپراتوری ساسانی بود. شاهپور از همون دوران کودکی و نوجوانی لیاقت و خردش رو به پدرش ثابت کرد. جوانتر که شد، توی میدون جنگ بیباک و باهوش بود و تو اداره امور هم دقیق و منظم. کم کم که اردشیر پا به سن گذاشت و دیگه خستگی راه و جنگ تو تنش موندگار شد، تصمیم گرفت شاهپور رو به عنوان جانشین خودش معرفی کنه. اما خودش کنار نکشید و به عنوان یک پدر دلسوز و پادشاه با تجربه تا آخرین روزهای عمرش کنار پسرش موند و توی همه تصمیم‌های بزرگ براش مشاور و راهنما بود. در سال 240 میلادی وقتی اردشیر بابکان چشم از دنیا فرو بست، شاهپور دیگه فقط فرمانده و ولیعهد نبود. از اون روز رسما بر تخت شاهی ایران نشست. با حمایتی کامل از بزرگان، ارتش و مردم. ساسانیان حالا یه شاه تازه نفس داشتن. شاهی جوون با تجربه جنگ و با ذهنی پر از برنامه برای آینده ایران. شاهپور پادشاهی جوان و میهن پرست بود. توی همون اوایل سلطنتش یک کار نمادین ولی مهم کرد. درفش کاویانی پرچم افسانه ایران رو به عنوان نشان رسمی شاهنشاهی ساسانی انتخاب کرد. اون درفش فقط یک پارچه نبود، یک پیام بود. پیامی از شکوه گذشته و عزم دوباره برای ساختن آینده ایران. در سال 242 میلادی شاهپور در سن 27 سالگی لشکری عظیم به سوی مرزهای شرقی امپراتوری روم روانه کرد. اون در این یورش موفق شد چندین منطقه کلیدی رو به تصرف خودش در بیاره. از جمله شهر مهم نوسیبین و دژ استراتژیک هاترا که سقوط اونا ضربه سنگین به نفوذ روم در شرق وارد می‌کرد. این پیشروی‌های شاهپور واکنش فوری امپراتور جوان و جاه طلب روم گردیان سوم رو به دنبال داشت. در سال 243 میلادی اون با سپاهی متشکل از 60,000 سرباز زبده از شهر انطاکیه حرکت کرد با هدف بازپسگیری مناطق از دست رفته و بازگردوندن اقتدار روم در شرق. گردیان که از مرگ اردشیر بابکان، بنیانگذار دودمان ساسانی و پدر شاهپور با خبر بود، گمان می‌کرد با از میان رفتن چهره‌ای چنین با تجربه، امپراتوری نوپای ساسانی دچار خلأ رهبری شده. در چشم اون شاهپور جوان و سپاهش لقمه آسون برای ارتش منظم و مجهز روم به نظر می رسید. اما چیزی که گردیان نمیدونست این بود که این شیر جوان ایرانی خرد پیران و قدرت جوانی رو با هم داشت. دو بال بزرگ که اون رو فراتر از انتظار دشمن کرده بود. در سال 243 میلادی دو قدرت بزرگ دنیای باستان، ایران ساسانی و روم، در منطقه‌ای به نام راسائنا که امروز به نام رأس العین در استان حسکه سوریه شناخته میشه، در برابر یکدیگر صف آرایی کردند.
اما این نبرد نتیجه قاطعی به همراه نداشت. اما شاپور موفق شد گردیان رو وادار کنه به سمت عمق ایرانشهر پیشروی کنه. تصمیمی که به بهای سنگینی برای روم تموم شد. زیرا در بهار سال 244 میلادی در نزدیکی میشیکه حوالی فلوجه امروزی در عراق نبردی خونین در گرفت. این بار سرنوشت بیرحمتر از همیشه رخ نشون داد. گردیان سوم، امپراتور جوان روم، در میانه میدان کشته شد. پس از کشته شدن گردیان سوم، ارتش شاپور جون تازه‌ای گرفت و با روحیه دو چندان این بار به قلب قلمرو روم شرقی تاخت و در سلسله نبردهایی برق‌آسا موفق شد بنابر اون چه در کتیبه‌های نقش رجب و نقش رستم اومده 37 شهر و دژ مهم رو فتح کنه. پیروزی‌های پیاپی شاپور لرزه بر ارکان امپراتوری روم انداخت. امپراتور جدید مارکوس فیلیپوس که به دلیل زادگاهش در نزدیکی دمشق با لقب فیلیپ عرب شناخته میشه، چاره‌ای جز صلح ندید. اون تصمیم گرفت با شاپور وارد مذاکره بشه تا جلوی پیشروی بیشتر ایران رو بگیره و ثبات نسبی رو به مرزهای شرقی امپراتوریش برگردونه. این مذاکرات در نهایت به توافقی انجامید که از موضع ضعف امپراتوری روم شکل گرفت. طبق مفاد این صلح فیلیپ عرب ناچار شد برای حفظ تاج و تخت خود 500,000 سکه طلا به عنوان غرامت به شاپور پرداخت کنه. افزون بر اون اداره سرزمین راهبردی ارمنستان نیز به طور رسمی به ایران واگذار شد. سرزمینی که در اون دوران نه تنها ارمنستان امروزی بلکه بخش‌های گسترده‌ای از شرق آناتولی یا همون ترکیه امروزی رو نیز شامل می‌شد. این منطقه تا قرنها تحت حاکمیت ایران باقی موند تا اینکه در پی شکست صفویان در نبرد چالدوران در اوایل قرن 16 میلادی بخشی از اون توسط عثمانی اشغال و از ایران جدا شد. بعد از اون پیروزی بزرگ و صلحی که رومی‌ها با خواهش و باج به دنبالش بودن، شاپور تصمیم گرفت نام سرزمینی رو که گردیان در آن شکست خورده بود به پیروز شاپور تغییر بده. یادبودی زنده از اقتدار ایران و ذلت دشمن. اون میخواست این افتخار رو جاودانه کنه. پس به دستور مستقیم شاپور، سنگ تراشان و هنرمندان بزرگ راهی نقش رستم شدند تا صحنه‌ای بسازند که آیندگان ببینن و دشمنان بفهمن با چه کسی طرف بودند. و اون شد نقش برجسته معروف شاپور در نقش رستم. جایی که شاه ایران سوار بر اسب با وقار و ابهت بالای سر امپراتور زانوزده روم ایستاده، تصویری از غرور ملی حک شده در دل کوه. بعد از صلح با فیلیپ عرب و پیروزی‌های شاپور تو غرب، ایران برای مدتی از جنگ با روم راحت شد. حالا شاپور یه فرصت طلایی داشت و از اون فرصت استفاده کرد تا بره سراغ شرق. در حدود سالهای 245 تا 250 میلادی، شاپور به سمت سیستان، کابل، زابل و مناطق مرزی کوشانیان لشکر کشید. درگیری‌هایی با شاهان محلی اون مناطق هم رخ داد، ولی قدرت ساسانیان اونقدر زیاد بود که مقاومت چندانی نشد. بعضی روایت‌ها میگن که پادشاه کوشان خودش متحد ایران شد یا شاید هم چاره‌ای جز تسلیم نداشت. حالا که تا اینجا ویدیو با من همراه بودی، اگه از داستان شاپور لذت بردی، همین الان یه لایک بزن تا به من نشون بدی این مدل روایت برات جذابه. چون حالا وقتشه که بریم سراغ ادامه ماجرا. ببینیم این پادشاه بی همتای ساسانی بعد از این پیروزی‌ها چه کرد و چطور تاریخ رو به نفع ایران ورق زد. بعد از تثبیت قدرت شاپور تو شرق کشور و آروم شدن مرزها، نوبت رسید به مهمترین کار یک شاه واقعی، ساختن. در نیمه قرن سوم میلادی، یعنی حدود سالهای 250 تا 260 میلادی، شاپور شروع کرد به آباد کردن ایران.
یکی از شهرهایی که تو همین دوره ساخته شد، شهری بود به نام نیوشاپور، شهری که بعد از حمله عربها به نیشابور معروف شد و بعدها تبدیل شد به نگین شرق ایران. شاهپور به ایالت خرم‌اردشیر یا استان فارس کنونی توجه ویژه‌ای کرد و همچنین زادگاهش شهر گور یا فیروزآباد امروزی رو هم توسعه داد. وقتی شاهپور سرگرم آبادانی ایران بود، وضعیت روم کاملاً آشفته بود. کشته شدن گردیان به دست شاهپور، صلح تحقیرآمیز فیلیپ و پرداخت غرامت سنگین باعث شد در میان نظامیان روم حس سرشکستگی و خوار شدن موج بزنه. شورش‌های متعددی در روم اتفاق افتاد و فیلیپ در سال 249 میلادی به دست دسیوس کشته شد. در نهایت پس از سالها ناآرامی و سلسله‌ای از شورش‌های داخلی، والریان در سال 253 میلادی بر تخت امپراتوری روم نشست. اون در حالی قدرت رو به دست گرفت که امپراتوریش از درون متزلزل بود و سایه تهدید ایران قدرتمند بیش از همیشه بر مرزهای شرقی روم سنگینی می‌کرد. در سال 259 میلادی پس از چند سال تلاش برای تثبیت جایگاه خود در میان بحران‌های داخلی، والریان سرانجام تاج و تختش رو استوار کرد. حالا وقت اون رسیده بود تا گام بزرگی برداره، بازگردوندن اقتدار از دست رفته روم. اون تصمیم گرفت برای این هدف بلند پروازانه مستقیما با شاهپور بزرگ، شاهنشاه ساسانی، وارد جنگ بشه. مردی که شکست امپراتوران پیش از اون رو به رخ تاریخ کشیده بود. والریان که حدود 60 سال سن داشت، در رأس ارتشی متشکل از 70,000 سرباز از سراسر امپراتوری روم، از جمله استانهای ژرمنی، آفریقا، آسیا و سوریه به سوی مرزهای شرقی حرکت کرد. وقتی شاپور از حرکت ارتش روم به سوی مرزهای ایران شهر باخبر شد، بیدرنگ سپاه خودش رو به سمت غرب گسیل کرد. در بهار سال 260 میلادی دو ارتش بزرگ در نزدیکی شهر اودسا، یکی از پایگاه‌های مهم امپراتوری روم، در برابر هم سفارایی کردند. نبردی سخت و سرنوشت ساز در گرفت. نبردی که در نهایت با شکستی تحقیرآمیز برای روم به پایان رسید. والریان امپراتور روم به همراه گروه زیادی از سناتورها و لژیونرهاش به اسارت شاپور درآمد. اتفاقی که در تاریخ روم بی سابقه بود و نام شاپور رو برای همیشه در کنار بزرگترین فاتحان تاریخ ثبت کرد. پس از این پیروزی بی سابقه، شاهپور بزرگ متوقف نشد. با نیروی تازه نفس و روحیه‌ای دوچندان فتوحات خودش رو ادامه داد و شهرهای قیصریه و کاپادوکیه، مراکز مهم در قلب آسیای صغیر رو نیز به تصرف درآورد. در حرکتی حساب شده و عبرت‌آموز، والریان شکست خورده رو به همراه گروهی از اسیران رومی به خوزستان تبعید کرد، جایی که تا پایان عمر در اسارت باقی موندن و بخشی از اونها بعدها در پروژه‌های عمرانی ایران به کار گرفته شدند. شاهپور تنها یک فرمانده پیروز نبود، بلکه سازنده تمدن هم بود. اون از اسرای رومی، از جمله مهندسان، معماران و کارگران برای پروژه‌های بزرگ عمرانی بهره گرفت. پروژه‌هایی که هنوز هم نشانه‌های شکوهشون باقیه. با استفاده از نیروی همین اسرا، پل عظیمی در شهر دژپل ساخته شد. شهری که امروز اون رو با نام دسفول میشناسیم. شاهپور همچنین دستور داد شهر بیشاپور رو در نزدیکی کازرون بنا کنن. شهری که ترکیبی از هنر ایرانی و دانش مهندسی رومی بود. پل شادروان، بند میزان و بازسازی و توسعه سیستم پیشرفته آبرسانی شوشتر از دیگر دستاوردهای این دوران بود. سازه‌هایی که نشون میداد قدرت واقعی نه فقط در شمشیر، بلکه در ساختن و موندگار کردنه. همچنین دانشگاه گندی شاپور که بعدها به عنوان یکی از مراکز برجسته علمی و پزشکی جهان باستان شناخته شد،
به دستور شاهپور اول و با بهره‌گیری از مهارت‌های اسرای رومی و یونانی ساخته شد. شاهپور برای ثبت این پیروزی‌ها در دل تاریخ دستور داد کتیبه‌ای 3 زبانه به فارسی میانه، یونانی و پارتی بر دیواره کعبه زرتشت در نقش رستم حک بشه. در این کتیبه با دقت و افتخار فتوحاتش رو یک به یک توصیف کرد، از نبردهای بزرگ تا نام شاهان مغلوب. اما تنها به واژه‌ها اکتفا نکرد. اون فرمان داد تا سنگ‌نگاری صحنه اسارت والریان رو برای همیشه جاودانه و به نقش قبلی، یعنی صحنه زانو زدن فیلیپ عرب در برابرش، اضافه کنند. جایی که امپراتور روم با دستان بسته و سر فرود آورده در برابر شاهنشاه ایران زانو زده. تصویری پرشکوه و غرورآمیز که نه فقط پیام پیروزی بلکه هشدار تاریخ بود. ایران نه تنها ایستاده بود بلکه فرمان میداد. در واقع شاهپور اول یکی از نیرومندترین و بی‌رقیب‌ترین پادشاهان تاریخ ایرانه. فرمانروایی که هرگز طعم شکست را نچشید و امروز ایرانیان با غرور از اون یاد میکنن. نماد اقتدار، هوش و شکوه. اگه از این ویدیو لذت بردی حتما منتظر قسمت بعدیش هم باش. اما پنجشنبه قراره از یکی از پادشاهانی بگم که نه تنها ایران رو نجات نداد بلکه ایران رو تا لبه پرتگاه سقوط پیش برد. لایک و سابسکرایب یادت نره و حتما تو کامنت ها بنویس به نظر تو مقتدرترین پادشاه تاریخ ایران کی بوده؟ شاید قسمت بعدی درباره همون کسی باشه که تو انتخاب میکنی.